پناه میبریم به خدای واحد، خدای نوح، ابراهیم، موسی، عیسی و محمد صلی الله علیه و آله از شر ابلیس و پیروان جنی و انسانیش. بسم الله اول، به نام خداوندی که در همه گزاره‌های ستون حق اول است، در غیرت اول است، در قدرت اول است، در اختیار اول است، در ایمان اول است و اول هر موجود در عالم خلق و اول هر موضوع در عالم جعل را او تعیین کرده است. مبحث این جلسه نظام سازی و اهمیت اول بودن است. سوال این جلسه اینه: چرا اول بودن مهم است؟ چرا در مسابقات ورزشی افرادی سالها تلاش می‌کنند که در رشته خاص ورزشی اول باشند؟ چرا شرکت‌های بسیاری هستند که سرمایه‌های زیادی را خرج می‌کنند در واحدهای آرندی، در واحدهای تحقیق و توسعه برای اینکه اول باشند؟ چرا حکومت‌های زیادی هزینه‌های زیادی رو در اندیشکده‌های مختلف انجام میدند تا اول بمونند؟ چرا اول بودن انقدر مهمه؟ چرا خبرگزاری‌ها تلاش زیادی میکنند تا در وقایعی که اتفاق میافتد اولین نفر باشند که در صحنه حاضرند و اولین خبر و دست اولترین خبر رو بهش برسند؟ چرا دو ابرقدرت بزرگ دعواشون در دهه 50 و 60 میلادی این بود که زودتر و جلوتر از دیگری قدم به کره ماه بگذارند؟ چرا انواع سازمان‌های جاسوسی به وجود اومدند که به محض اینکه کشوری به یک کشفی رسید، برای اولین بار یک اختراعی را انجام داد، بروند و این رو از او بدزدند؟ چرا اول بودن انقدر مهمه؟ خب، در جلسات گذشته عرض کردم همه موضوعات و وقایع به دو دسته کلی تقسیم میشند: یا مربوط به عالم خلق هستند یا مربوط به عالم جعل. عالم خلق هر آنچه که مادیات است و تکرار پذیر است و آزمون پذیر است و تجربه پذیر است و علوم فنی، مهندسی، مکانیک، عمران، برق و. عالم جعل آنچه که مربوط به اختیار و انتخابات انسانی است، مشخصاً منطق توحیدی دو ستون دارد: ستون حق و ستون باطل، که در هر موضوعی دو گزاره وجود دارد، دو جهت وجود دارد: حق، باطل، راست، دروغ، خیانت، امانت و. یکی از دلایلی که اول بودن در عالم خلق انقدر مهمه اینه که مقدمه ورود به عالم جعل است. یعنی چی؟ انقلاب صنعتی در انگلستان اتفاق افتاد. در عرصه عالم جعل چه اتفاقی میفته؟ خیلی از کلماتی که امروز در حوزه رشته‌های فنی و مهندسی به کار میاد کلمات انگلیسی هستند: رادیاتور، گژمپین، بلوک، سیلندر و. از چین کمونیست تا ژاپن تا ایران تا اسپانیا تا آفریقا تا آمریکای جنوبی، همه به این قطعات تقریباً با یک اختلاف خیلی جزئی همین قطعات میگن. اولین مخترعین و مکتشفین حوزه انقلاب صنعتی تأثیر بزرگی رو در واژه سازی در عالم جعل گذاشتند. عصر الکترونیک اتفاق افتاد. بسیاری از قطعات الکترونیک از واژه‌های انگلیسی استخراج شد و نقل و نبات همه مهندسان در همه جای دنیاست. رشته‌های کامپیوتر، علوم کامپیوتر، دیگه همه مردم عادی واژه‌های عادی کیبورد، ماوس، مانیتور، سیستم، اینتر، دلیت، اسپیس و رو مثل نقل و نبات به کار میبرن. این تأثیر بزرگ رو در لغت و کلمات مردم جهان چرا به وجود میاد؟ برای اینکه انگلیسی ها این حقیقت رو کاملا بهش واقف بودند. قله های واژه سازی رو در علوم جدید به دست گرفتن. میدونستن هر کشوری که زودتر به اینها برسه زودتر واژه سازی ها رو انجام میده و
واژه سازی مقدمه تاثیرگذاری در عالم جعل. امروز چرا ملت ها سحر تمدن غرب میشند؟ برای اینکه بسیاری از واژه های روزمرهشون انگلیسیه. فرهنگ انگلیسی چرا اینقدر هژمون دارد؟ چون لغات انگلیسی تقریبا اکثر لغات محاوره‌ای روزمره رو به خودش اختصاص میده. و حالا سوء استفاده‌ای که انگلیسی ها میکنند، علاوه بر عالم خلق ورود میکنن به عالم جعل و آن ایمان پیشینی که خودشون داشتن رو حالا با این لغات به بقیه کشورها صادر میکنند. آن تمدن ابلیسی، آن فرهنگ نحس به این وسیله در کل جهان پخش شد. امروز حتی اگر مسئول حکومت اسلامی هم باشید، شما الا و لابد واژه‌های انگلیسی رو به کار میبرید. سیستم، ارگان، پروژه، اینا عادی ترین کلمات روزمره یک مدیره. نکته اینجاست، اولین ها رهبر میشوند و کسانی که دوم میشوند یعنی از روی دست نفر اول تقلید کرده اند. خیلی نکته مهمه. اگر شما به عنوان نظامساز فکرتون این باشه که بخواید از رو دست بقیه تقلب کنید، کپی کاری بکنید، تقلید بکنید، شما دومید، دیگه اول نیستید و نظامی که ساختید یک نظام تقلیدی است. امروز واژه مهندسی معکوس رو خیلی میشنوید. مهندسی معکوس یعنی من تنبلم، من نمیخوام زحمت زیادی بکشم، نمیخوام برم خودم کشف کنم، نمیخوام خودم اختراع بکنم، میرم یه گوشه میشینم، کسان دیگری بروند اختراع بکنن، کشف بکنن، من میروم دستاورد اونها و جرعه نهایی اونها رو میگیرم و به نوعی میدزدم و از اونها استفاده میکنم. این روی کرد شاید ظاهرش ساده است اما یک نتیجه بسیار خطرناک داره، اینکه همیشه او محکوم است که دوم باشد، همیشه محکوم است که پیرو باشد، هیچگاه نمیتواند مقام اولی رو تسخیر کنه، هیچگاه نمیتونه بیاد سبقت بگیره و جلو بیاد. در عالم خلقش که اینطوریه، در عالم جهل که دیگه خیلی بدتر. کسانی که میخای اولیه واژه سازی و کلمات و مفاهیم رو در عالم جهل کوبیدند، اونها رهبر فکری بقیه هستند. اینکه امروز جهان یهودی میاندیشد به این خاطر است که دانشمندان یهودی اولین بار میخ بسیاری از رشته ها رو کوبیدند. برید تحقیق کنید، اکثر رشته های علوم انسانی غربی دانشمندانشون یهودی هستند و از این بابت است که خودشون رو قوم برگزیده میدونند و خودشون رو آقا و سرور بقیه انسان ها میدونند. و دردی که امروز خیلی از مسئولین جمهوری اسلامی میکشند اینه، تا با یک مسئله روبرو میشند بدو سازمان ملل، ترویکای اروپایی، فلان کشور اروپایی، ژاپن، بیا این مسئله رو برای ما حل کن. آویزون برجام هستند، آویزون FATF هستند، آویزون معاهدات بین المللی هستند، آویزون نظامات بین المللی هستند. چرا؟ چون نمیخوان عرق ذهنی بریزند، چون نمیخوان اول باشند، چون آدم این کار نیستند، چون آدم اشتباهی هستند، چون همشون دکترند. توی سخنانشون هم که حرف میزنند چند تا کلمه نقل زبونشونه. در کشورهای پیشرفته فلان و فلان، در جهان مدرن فلان و فلان، در قدرت‌های بزرگ فلان و فلان. همش چشمش دنبال اوناست، همش به دنبال تقلید کردنه، چیزی از خودش نداره که بگه. بله دکترا داره اما عقیم، اخته است، مقطوع الفکر، مقطوع الاراده است. خاصیت نظام علوم دانشگاهی اینه، فرد رو از اراده، از فردیت، از هویت میندازه.
اینا در مدارجی که کسب کردند و اعتبارنامه هایی که گرفتند تعهد دادند، امضا کردند، ثبت کردند، نوشتند، تست زدند، در جواب تست ها اعتراف کردند که راه شما درسته و ما تسلیم اون راه هستیم و درجه‌ای که گرفتند به اعتبار همین امتحاناتی است که دادند و اتفاقا هر چه که نمره بالاتری میگیرند درجه سرسپردگیشون هم بیشتره. و چرا در حکومت اسلامی اینا انقدر زیادند؟ برای اینکه دشمن ما خوب میدونه کجاها رو باید آدم نفوذی بکاره. برای اینکه قانون رسمی کشور کرده اند کسانی که دکترا دارند فقط حق نمایندگی مجلس، وزارت، مدیر کلی و ایضاً رئیس جمهوری و رئیس قوه شدن رو دارند. کسانی که تعهد داده باشند به تمدن غرب و جعلیات ستون باطل، ولو اینکه در ظاهر صحبت از انقلابی بودن و اسلامی بودن بزنند. با این روی کرد ما هیچ وقت نمیتونیم اول بشیم. این بت بزرگ رو باید بشکنیم. دکتر بودن رو باید سخیف بکنیم. قوانینی که این اعتباریات باطل رو انقدر بالا برده اینها رو همه رو باید ابطال کنیم. دکترا یعنی استحاله شدن در فرهنگ و هژمون غرب. شما از هیچ دکتری حرف انقلابی به درد بخور و محکم نمیشنوید. داستان شهید بهشتی و شهید شمران فرق میکنه در جای خودش انشالله. اینها هیچ استفاده ای از دکتراشون نکردند و هیچگاه به دکتر بودن افتخار نکردند. حالا انشالله در جای خودش ریز جزئیاتشون به عرضتون میرسونم. نظام دانشگاهی دکتر پرور استحاله شده در فرهنگ غرب. بر فرض هم که یک نفر پیدا بشود و در عالم خلق یک پدیده جدیدی را کشف کند، اختراع بکند، باید آن را به زبان انگلیسی ترجمه کند و ارائه دهد. باید آن را در سایت های مرجع به اصطلاح علمی غرب ایندکس کند، فهرست کند، اونها بپذیرند که این یک موضوع علمی است و همه اینها یعنی اینکه بیگاری مفت و مجانی برای تمدن ابلیسی. اونها استفادهشون رو میکنند خیلی جلوتر و زودتر از دانشمندان کشور مبدأ به اطلاعات دسترسی پیدا میکنند، اولند از اون بهره برداری میکنند، در نظاماتشون زودتر اون رو میسازند، تصمیمات رو نهادینه میکنند، کارخونجاتش رو میسازند و بعد ممکن است خوردنونهاش رو هم جلوی بقیه بریزند و بقیه مجبورن که از اونها تبعیت کنند. بعضی وقتا هم که آش رو با جاش میخواند، با تطمیع کردن، با وعده های آنچنانی، با حتی تهدید کردن اون مخترع و دانشمند رو میدزدند از جامعه مبدأ و به خدمت و بیگاری خودشون میکشند. این که شما ظاهر زیبا و ظاهر هژمونی مثلا بزرگی از غرب میبینید اینطوری ساخته شده، ذاتی خودشون نیست. یه دانشمند ژاپنی آمریکایی بود، یه گزارشی از سیلیکون ولی گرفته بود و میگفت من هر جا که میرم جوانان چینی و هندی و پاکستانی و ایرانی میبینم، جوانان آمریکایی خیلی کمند اینجا. I must disagree with my esteemed colleague here. Okay. First of all, let me say that science is the engine of prosperity. From steam power to electricity to the laser to the transistor to the computer. That's not true. We're That's talking technology. about. Hey, can I have my? Sure. You had your say. Let me have my say. Yes. However, the information revolution has a weakness, and the weakness is precisely the educational system. The United States has the worst educational system known to science. Our graduates compete regularly at the level of third world countries. So how come the scientific establishment of the United States doesn't collapse? If we're producing a generation of dummies, if the stupid index of America keeps rising every year, just watch network television and reality shows, right?
How come the scientific establishment of the United States doesn't collapse? Let me tell you something. Some of you may not know this. America has a secret weapon. That secret weapon is the H-1B. Without the H-1B, the scientific establishment of this country would collapse. Forget about Google. Forget about Silicon Valley. There would be no Silicon Valley without the H-1B. And you know what the H-1B is? It's the genius visa, okay? You realize that in the United States, 50% of all PhD candidates are foreign-born? At my system, one of the biggest in the United States, 100% of the PhD candidates are foreign-born. The United States is a magnet sucking up all the brains of the world, but now the brains are going back. They're going back to China. They're going back to India. And people are saying, oh my God, there's a Silicon Valley in India now. Oh my God, there's a Silicon Valley in China. Duh. Where did it come from? It came from the United States. So don't tell me that science isn't the engine of prosperity. You remove the H-1B visa and you collapse the economy. In Wall Street Journal, editorialized against a congressman who wanted to ban the H-1B, saying they'll take jobs away from the American people. The Wall Street Journal said, look, there are no Americans. These are at the highest level of high technology. They don't take away jobs for Americans. They create entire industries. و آینده مثلا سیلیکون ولی رو داشت پیش بینی میکرد. با اونش کار نداریم. شما به این توجه بکنید که گل ثروت یک ملت که نخبگان اون هستند، که قله ها هستند، در جلسه پیش مفصل ارائه دادم خدمتتون. این قله ها و نخبه ها رو میگیرند و به خدمت و بیگاری خودشون میکشند. و امروز وقتی میبینیم که نظامات سایبری در دنیا در مرکز سیلیکون ولی همیشه اول هستن، اولین ها از اونجا بیرون میاد، به این خاطره. خیلی از این آدم های نخبه گنج های واقعی سرزمین خودشون هستند. خیلی هاشون از 100 تا چاه نفت هم قیمتشون بیشتره، ولی مدیریت هژمون جهانی طوری است که باید برای اونها خدمت کنند، برای استکبار جهانی خدمت کنند، برای شرکت‌های ابر طبقه خدمت کنند. نظام ساز اگه این چیزا رو ندونه، اگه این ربط و ارتباط بین اجزا رو نشناسه، گیج میشه. چه بسا خودش بیفته تو همین دام و برود بر ضد ملت خودش نظام سازی کند، بر ضد حکومت حق نظام سازی کند و خدای نکرده ضربه هایی رو وارد بکنه. خیلی باید دقت کرد. اهمیت اول بودن برای نظام ساز و نظام سازی خیلی بالاست. و اینکه امروز میبینیم بسیاری از فیلم های علمی تخیلی ساخته می شود و دورنمایی از آینده نمایش داده می شود، همش به همین خاطر است که واژه سازی ها و آینده رو به تملک خودشون در بیارند، تحت قیومیت خودشون بگیرند، یک هژمون، یک فضا، یک پارادایم ذهنی مبهم و ساختگی رو بسازند که ذهنهای جوامع دنیا تابع اونها بشه. و این خیلی خطرناکه. نظامساز باید خودش رو از همه اونها جدا کنه. هر کس که میخواهد فکر او رو به تسخیر خودش در بیاره، به زنجیر بکشه، شاخکش باید تیز باشه، باید مقاومت بکنه، گاردش رو محکم بگیره. در علوم جعل به شدت باید محکم بود. هر کس که شما رو خواست در معرفت توحیدی از یکی از گزاره‌های ستون حق بکشه بیرون و وادارتون کنه به انجام گزاره‌های ستون باطل، اون فرد قطعاً یکی از سربازان شیطان است و قطعاً دشمن شماست. حالا زیاد لازم نیست دفرس بشید. از اینجا به بعد میخوام نکات مثبت اول بودن رو بهتون بگم. اولین امپراتوری تاریخ مال کیه؟ اولین قومی که حکومت تشکیل داد مال کیه؟ ما به منابع خودشون استناد میکنیم، به هرودوت. پارس، مادها، هخامنشیان، ساسانیان. نظامات حکومتی اولین بار توسط قوم پارس پایه‌گذاری شد. همه کشورهایی که در انتهاشون یک کلمه استان وجود دارد، یا تان یا الف و نون حتی وجود دارد، اینها
یک دوره‌ای تحت حاکمیت یک فرماندار پارسی بودند. بله، مرزها جابجا شد، حاکمها عوض شد، اما قواعد حکومتداری هنوز هم در سال 2023 سال بعد از میلاد مسیح همچنان همون قواعد حاکمه. در جلسات آتی میگم حتی رومی ها از تمدن پارسی و حکومت‌های پارسی تقلید میکردن در بسیاری از جاها. حالا همینجا پرانتز باز بکنم، چرا بعضی از ایرانی ها از اسلام تنفر دارن، بعدشون میاد؟ چون نگاه به قبل از اسلام میکنند، میگن ما در قبل از اسلام سرآمد همه اقوام دنیا بودیم. چی شد که بعد از اینکه اسلام اومد ما ترمزمون کشیده شد، فرونشست داشتیم، دیگه اول نیستیم. دعواشون اینه چرا ما اول نیستیم؟ خب جواب داره، انشالله سر جای خودش مفصل میگم. علل حساب حکومت واقعی حکومت در عالم جعل است، نه در عالم خلق. حاکم واقعی کسی است که مفاهیم رو درست سر جای خودش بنشاند و بقیه را به آن دعوت کند. دعوای رسولان خدا هیچ کدوم زمین و سرزمین اینها نبود، همشون دعواشون بلا استثنا در حوزه عالم جعل و مفاهیم بود. مفاهیم رو سر جای خودشون قرار بدند. امام حسین برای یک قلم کلمه عزت همه هستی و دار ندارش رو داد، خانواده‌اش رو فدا کرد. خیلی کار بزرگیه. ما بعد از اسلام متوقف نشدیم، بلکه به حوزه مفاهیم، به حوزه عالم جعل ورود کردیم. حالا بهش میرسیم. امروز همچنان ما هستیم که قواعد پایه حکومتداری رو داریم تدوین میکنیم و به همین خاطر آینده بشریت و آینده جهان به ما بستگی داره. به همین خاطر ما قوم شاهد هستیم بر شرق و غرب خودمون. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا. به همین خاطر قوم وسط قرار گرفتیم. ما تکلیفمون در حوزه حکومتداری است، ما تکلیفمون در حوزه عالم جعله. هواپیما و ماشین و انقلاب صنعتی و کامپیوتر و این خورده‌ریزا رو هستن کسایی که اختراع بکنند، اما این حوزه بلا تکلیف مونده بود. ما با سابقه‌ای که از گذشته داشتیم به یک بنبستی رسیده بودیم. داخل خودمون پر از جنگ بود، همه میخواستند رئیس بشند، جنگ‌های داخلی بیداد میکرد. اینکه یک عده عرب پابرهنه اون موقع بزرگترین ارتش زمان خودش رو مثل آب خوردن شکست میده و همینطور شخم میزد و میومد جلو، این اصلا اتفاقی نیست. پس اشکالی که این دوستان مطرح میکنند که چرا ما اول نیستیم، اشکال خوبیه، اما فهمشون و برداشتشون از اول بودن غلطه. ما همچنان در علوم حکومتداری اولیم در دنیا. اینجا رهگذر ایسمهای شرق و غرب، شمال و جنوب بوده و هست، آزمایشگاه همه معارف بشری. ما از منیت‌های قومیتی عبور کردیم. در همین سرزمین فعلی چندین قوم در کنار یکدیگر با برادری دارن با همدیگه زندگی میکنن، برای همدیگه جون میدن، خون میدن. در جنگ 8 ساله تجربه کردیم. توی یک سرزمین کوچک توی خوزستان از همه اقوام ایرانی جوان و خون جوانان اونها ریخته شد برای دفاع از این سرزمین و حکومت. اصلا یه ادعای سنگین میخوام بکنم. اسلام برای قوم ما نازل شد. امروز سعودی رو ببینید، امروز کشورهای متحده عربی رو ببینید،
حرف جدید، حکومت مبتنی بر اصول قرآن از این سرزمین، از سرزمین پارس، از فلات ایران، از سرزمین انبیا و پیامبران الهی، از جغرافیای توحیدی داره به دنیا معرفی میشه و شناسونده میشه. پس اسلام برای ما همش خیر و برکت بوده و انشاءالله آثار و نتایجش رو سالهای آینده خواهید دید. در مورد عالم جهل و ثبات مفاهیم و کلمات خیلی مطلب خدمتتون گفتم. تقریبا تغییر در کلمات عالم جهل غیر ممکنه. تقریبا حقیقت در عالم جهل کاملا مشخص و ثابت شده است. حتی در اسامی عالم خلق هم همینطوری. شما اگر در نقشه جهان نگاه بکنید، بسیاری از نقاط جهان رو میبینید که کلمه های مشابه کلمه فارسی دارند. جزایر قناری، کاناری، کانادا، کنده به معنای روستا، دهکده سرسبز، یا استرانکو، اشترانکو و بسیاری از این واژه ها میتونید پیدا بکنید. خیلی از این واژه ها ریشهشون زبان پارسی است. انشاءالله چند جلسه مفصل باید این مطلب رو براتون باز کنم، صدها مثال براتون بزنم تا متوجه بشید ما در حوزه حکومتداری چه سابقه و پیشینه بزرگی داشتیم و چقدر مکانهای بزرگ جغرافیایی دنیا اسامی فارسی دارند، اسامی حوزه تمدن معرفت توحیدی دارند که امروز انگلیسی ها اونها رو مصادره کردن و میگن نه خیر، اینها ما اکتشافشون کردیم، مال ما بوده. اصلا اینجور نیست. ارجاعتون میدم به کتاب یک قلم فقط در مورد آمریکای شمالی. عنوان کتاب فکر میکنم این بودش: سرگذشت قاره آمریکا قبل از کریستوف کلمب. اونجا برای شما صدها سند براتون میاره، صدها عنوان براتون میاره، صدها فکت براتون میاره که اونها یک تکه از تمدن مادری بودن، تمدن مادری جغرافیای توحیدی. ما به عنوان قوم وسط بیشترین هزینه رو در بین تمام اقوام دادیم. همیشه یک طرف دعواها ما بودیم. غرب میخواست بره به شرق، باید اول از سد ما میگذشت. شرق میخواست بره به غرب، باید با ما میجنگید. شمالی ها میخواستن بیان جنوب، باید با ما میجنگیدن. جنوبی ها باید میومدن شمال، باید با ما میجنگیدن. ما همیشه یک طرف دعوا بودیم و اینجا محل زد و خورد همه افکار بود. هزینه مادی که در جنگ ها میدادیم سر جای خودش، یک انباشتی بسیار عظیمی از تقابل فرهنگ ها و فکرها در این منطقه اتفاق افتاده و بیدلیل نیست که هر فکر نجاتی برای آینده جهان از این منطقه رشد میکنه و بالا میاد. اسلام بر حضرت محمد که یک عرب بود نازل شد، اما امروز اسلام رو به نام ولایت فقیه در ایران میشناسند که اهل سنت و شیعه خداست و رسول و 5 تن آل عبا و اولوالامر هستند. امروز همه مسلمانان انقلابی که عقل درست حسابی دارند نگاهشون به سعودیا نیست، نگاهشون به مصر نیست، نگاهشون به ایرانه. پس ما هنوز هم اولیم در عالم جهل، ما اولیم و این بزرگترین امتیازی است که خدا به یک قوم داده و اگر قدرش رو ندونیم چه بسا ازمون بگیره. حالا متوجه نعمت اسلام برای قوم پارسی میشید. خیلی از موضوعات عالم جهل که ما به بنبست رسیده بودیم در اونها، اسلام برامون راه باز کرد، کلیدهاش رو به ما داد، گشود بر ما و امروز یک قلم در مبارزه با داعش فرماندهانی از سرزمین پارس هستند که از چند ملیت مختلف و چند امت مختلف سربازگیری میکنند و فتنه رو خاموش میکنند. این کار در نظر غربی ها و آمریکایی ها بسیار بسیار ارزشمنده. مهمترین چیزی که ازش میترسند این قدرت ایرانه، نه موشکاش که خودشون 20 سال 30 سال قبل بهش رسیدن. این قدرت بسیج کنندگی، این قدرت تشکیل حکومت‌های کوچک
این قدرت اول بودن نیروهای پارسی که مجهز شدن به نرم افزار ولایت فقیه، مجهز شدن به حکومت اولوالامر و دارند همه جبهه ها رو یکی یکی گشایش میکنند. مدل حکومترانی پارسی ها مورد اقتباس خیلی ها قرار گرفت. رومی ها ازش کپی برداری کردند. جدیدترها بریتانیا مدلش طبق مدل حکومت پارسی ها بود. همین امروز کشورهای اروپایی که دارای شاه هستند و شاهزاده یا ملکه دارند، مدلشون منطبق با مدل حکومت پارسی هاست. یک نفر ستون جامعه، فرماندار و رأس جامعه هست و وزارتخونه های مختلف موضوعات تخصصی رو دنبال می کنند. اتفاقاً این کشورها در بسیاری از بحران‌ها و مشکلات جهانی همیشه جلوترند. اینها بحران‌ها رو پاس می‌کنند، اما کشورهایی که به ظاهر دموکراسی و اهل شورا و اهل جمهوریت هستند توش موندند و دچار خیلی مشکلات هستند که انشاءالله اون رو هم یک بحث بسیار داغی است در جای خودش مطرح می‌کنم. امروز مهمترین نهاد حاکمیتی بین المللی چیه؟ سازمان ملل که ترجمه غلطی است از یونایتد نیشن. چجوری به وجود اومد؟ گردن کلفتای اروپایی که با خودشون جنگ داشتن، همیشه یه تاریخ با خودشون جنگ داشتن، بعد از جنگ بین خودشون گفتن ما فاتح دنیا هستیم، ما 4 کشور دور هم جمع میشویم، بعدها چین هم بهشون اضافه شد و ما گردن کلفت دنیا حق وتو داریم، هر کاری بخوایم میکنیم و هر چی که بر ضد منافع ما باشد وتو میکنیم، بقیه دنیا هم فلان. علم حکومتداری غربی ها در نهایت به اینجا رسید که کشورهای جنوب اصطلاحه که کشورهای جنوب ده ها بار خواستن از یوغ اونها در بیان، بلد نیستن، نمیدونن چیکار کنند. هیچ سازمان مقابلش هم طراحی و اجرایی نشده. یک نظامساز مؤمن انقلابی وقتی که پا بر عرصه نظامسازی در انقلاب اسلامی میگذاره، باید همه این تاریخچه ها رو از بر باشه. باید بدون شروع هر سازمانی از کجا شروع شد و نقطه ضعفاش کجاست. این مباحثی که خدمتتون عرض میکنم فرمول و جدول و چیزهای انتزاعی صرف نیست. همه اینها کیفی اند. انگلیسی ها یک روش تصمیم گیری دارند به نام نظریه بازی ها. محاسبات میکنن، بالا پایین میکنن و بعد به تصمیم میرسن. این نوع تصمیم گیری که ما داریم ارائه میدیم تصمیم سازی نوع کیفی است. یعنی شما معنا، محتوا، اول چیستی یک مسئله رو شما باهاش متوجه میشید، مفاهیم اون رو سر جای خودش قرار میدید و بعد خود به خود یک نظامی ایجاد میشه. این نوع تصمیم سازی از این جهت مهمه. شما اگر بروید دنبال نظریه بازی ها زیاد چیزی دستتون رو نمیگیره. نظریه بازی ها، کمیت، مقداردهی، اینا همه مربوط به عالم خلقه و در حوزه عالم جل زیاد کاربرد نداره، کارایی نداره. به همین دلیل بنده رویه کلبه کرامت رو در پیش گرفتم، چون اونجا استاد حسن عباسی مبتنی بر تصمیمات کیفی و کیفیت تصمیم ها مباحث رو ارائه میدند. این رویکرد رو ارجح دیدم و با این رویکرد خدمت شما مطالب رو ارائه میدم. و اینکه ما در مباحث قواعد پایه حکومتداری در دنیا اول هستیم نمونهش زیاده. نمونهش همین کرسی های کلبه کرامت هست که استاد حسن عباسی بیش از 10 سال به صورت تخصصی علوم استراتژیک رو بومی کرده و ارائه میده و حالا این مباحث هم که خدمتتون عرض میکنم به یک نوعی زیر مجموعه اون حساب میشه. همه اینها برکات اول بودن در علم حکومتداریه. ما در دنیا در این علم جایگاهمون بسیار بالاست. غربی ها این موضوعات رو تحت عنوان علوم استراتژیک ازش یاد میکنن و بیشتر در اندیشکده‌های خاص و افراد خاصی طرفدار داره و اصلا هر کسی رو داخل این مباحث نمی کنند. میگن مردم عادی لیاقت این مباحث رو ندارند. مردم عادی هرچی ندونند بهتر است و نادانی باعث می شود که افسارشون تو چنگ ما باشه.
نقطه مقابلش دقیقاً نقطه مقابلش در اسلام که تبیین و ابلاغ پیام ها و درستی ها اصل حکومتداری مطرحه و منطق توحیدی باید برای همه مردم گشوده شود و گزاره‌های ستون باطل و گزاره‌های ستون حق برای همه مشخص باشد. پس ما ایرانی‌ها زیاد وضعمون بد نیست و در مهمترین علم دنیا که علوم جعل باشه ما اولیم. حالا تا هر چقدر که خدا ما رو نگه داره و نظرش باشه، اگر یک روز بخواد این علم رو از نزد ایرانی‌ها بگیره بده به عراقی‌ها، بده به لبنانی‌ها، بده به نیجریه‌ها، خودش میدونه. ولی علالحساب مرکز تولید علوم اقتدار آفرین در حوزه عالم جعل ایرانه. و چرا به این درجه رسید؟ مهمترین دلیلش رو عرض میکنم خدمتتون. چون در یک دوره امام فرمودند میبینم ملت الهی شده اند. ملت ایران، غلط، امت ایران در عمل ثابت کردند که اهل سنت و شیعه خدا و 5 تن آل عبا و اولوالامر منتسب به ایشان هستند و خونها دادند و ثابت کردند که لیاقت این علم و این جایگاه رو دارند. و امروز ما در این حوزه اولیم، نه یهودی ها، نه مسیحی ها، نه بودایی ها و نه هیچ فرقه دیگری. علت این که هژمون غرب، تمدن غرب انقدر با ما دشمنی داره دقیقاً همین موضوعه. زمین جنگشون اینجاست. جنگ‌های شناختی در عالم جعل اتفاق می‌افتد. جنگ‌های احساسی، emotional war، جنگ جویسنس و دمیدن به اصالت لذت نزد جوانهای ما همش به همین خاطره. حالا اسمش رو گذاشتن جنگ جهانی 4 در ارائه راه حل دادن به معضلات و مصیبت‌های عظیم بشری. امروز ما حرف اول رو میزنیم، ما راه حل‌های درست رو داریم. امروز نجات بشریت دست ماست، از جنگ‌های نظامی بگیر تا مباحث محیط زیستی. و اتفاقاً داریم وارد عالم خلق میشیم و کم کم در حوزه‌های عالم خلق هم داریم یواش یواش اول میشیم. در بسیاری از پژوهش‌های جدید نانوتکنولوژیک، بیوتکنولوژیک، پژوهش‌های علوم نظامی و فناوری‌های هسته‌ای و فناوری‌های نظامی ما داریم اول میشیم یواش یواش. یعنی داریم جایگاه اولیه خودمون رو بهش میرسیم. در طب طبیعی که به اسم حالا طب سنتی یا طب اسلامی شناخته میشود، امروز واقعا انقلابی ایجاد شده توسط دکتر علیرضایی‌ها، توسط دکتر آراسته، توسط برخی از روحانیون، آقای تبریزیان، آقای ولیزاده. اینا دارن کارهای انقلابی میکنن در حوزه طب و سبک زندگی مردم. بله، در حوزه پزشکی شیمیایی هم ما مثلا پروفسور سمیعی رو داریم که در جراحی‌های مغز و اعصاب حرف اول رو در دنیا میزنه. من خودم زیاد بهش افتخار نمیکنم. من معتقدم که باید طب طبیعی رو انگوش بذاریم و این رو بولدش بکنیم، این رو برجستش بکنیم. خب جمع‌بندی میکنم. این جلسه به این مباحث پرداختیم. اهمیت اول بودن برای نظامسازی و علم حکومتداری، اهمیت کلمه و اهمیت عالم جعل و اول بودن در عالم جعل، شناخت هویت خودمون به عنوان اولین امپراتوری و اولین قاعده گذار علم حکومت در جهان، اهمیت اقامه گزاره‌های ستون حق. البته اول بودن هزینه داره، باید تلاش کرد، باید عرق فکری و ذهنی ریخت، باید 1000 راه رو امتحان کنیم و تجربه بکنیم تا بفهمیم 999 راه اون غلطه و تنها یک راه درسته. اینطوری به کشف یک حقیقت تازه نائل میشوید. عوام این راه آخر رو میبینند، مستقیم میخوان جرعه آخر رو نوش کنند، اما کسی میتواند حرف جدید بزند، کسی میتواند کرسی برگزار کند، کسی میتواند صاحب نظر باشد که همه اون 999 راه قبلی رو انجام داده باشد و
شکست خورده باشد و باطل بودن او به او ثابت شده باشد. این فرد میتواند پیشرو باشد و اول باشد. موضوع این جلسه نظامسازی و اهمیت اول بودن است. نظامساز همیشه باید در حال تلاش کردن و آزمایش کردن باشد و همیشه باید تجربه‌های دیگران که منتهی به شکست یا پیروزی شدند رو رصد کنه، بررسی بکنه، مطالعه بکنه. اگر نخواهید این زحمت رو بکشید، محکومید و مجبورید به اینکه دوم باشید و همیشه مهندسی معکوس کنید و همیشه تابع و پیرو باشید و با این تنبلی به شکست میرسید. خدایا، اول بودن در دینت، اول بودن در حکومتت، اول بودن در بندگیت و اول بودن در شکرگزاریت را روزی ما قرار بده. بر امان خدا.